شاید خیلی از ما وقتی اسم کلمبیا رو میشنویم یاد موارد و یا شخصیت‌های خاصی بیفتیم. اونایی که اهل کتاب و مطالعه و ادبیات هستن احتمالاً یاد نویسنده معروف کلمبیایی گابریل گارسیا مارکز میافتن و کتاب معروفش 100 آنیوس de soledad 100 سال تنهایی، و اونایی هم که فوتبال دوست هستن احتمالاً یاد دروازه‌بان معروف کلمبیا میافتن. اونا هم که اهل موسیقی پاپ هستن شاید یادی از شکیرا بکنن، ولی هممون خیلی از ما معمولاً ذهنمون میره به سمت گروه‌های مواد مخدر و خلافکاری به سرکردگی پابلو اسکوبار. طبیعتاً این کشور بسیار زیبا و خاص موارد و موضوعات بیشتری داره. برای چندمین بار هست که به کلمبیا سفر میکنم و در هفته‌های آینده در این کشور زیبا سفر خواهم کرد و به تاریخ، فرهنگ، معماری و همچنین موضوعاتی که از اونها نام بردم اشاره میکنم. سفرم رو از شهر مدین، دومین شهر بزرگ کلمبیا آغاز میکنم. بعد نیست به این موضوع هم اشاره بکنم که این شهر مدین هستش و مدلین نوشته میشه، ولی از اونجایی که دبل ال در اسپانیایی یه تلفظ میشه به این شهر میگن مدین. سفرمون رو از شهر مدین، دومین شهر بزرگ کلمبیا شروع میکنیم. کلمبیا کشوری در شمال غربی آمریکای جنوبی با جمعیتی بیش از 52 میلیون نفر. این کشور از سمت شمال به دریای کارائیب، از سمت غرب به اقیانوس آرام و از سمت جنوب و شرق با کشورهای برزیل، پرو، اکوادور، ونزوئلا و پاناما هم مرزه. زبان رسمی در کلمبیا اسپانیایی و واحد پولش پزوی کلمبیاست. هر دلار آمریکا تقریباً معادل 4000 پزو کلمبیاییه. البته بسته به نرخ روز ممکنه کمی تغییر کنه. مدین دومین شهر بزرگ کلمبیاست بعد از بوگوتا. این شهر حدود 2.5 میلیون نفر جمعیت داره و در دره‌ای سرسبز در منطقه کوهستانی آند واقع شده. مدین شهری زنده، پویا و پر انرژیه که در سالهای اخیر تغییرات زیادی رو تجربه کرده. امروز مدین به خاطر فرهنگ خاصش، مردم خونگرمش و فضای شهری متفاوتش یکی از جذابترین شهرهای کلمبیاست که توجه بسیاری از گردشگران رو به خودش جلب کرده. در یکی از نمادین ترین مکانها در شهر مدین هستم، مکانی به نام پلازا بوترو، یعنی میدان بوترو که به افتخار هنرمند مشهور کلمبیایی فرناندو بوترو نامگذاری شده. در این میدان 23 مجسمه برنزی از طرف این هنرمند اهدا شده و در اینجا قرار گرفتن. سبک خاص بوترو کاملا مشخص هستش، سبکی هست اغراق آمیز که معمولا در نقاشی‌هاش و در مجسمه سازی‌هاش میشه اون رو دید. افراد رو خیلی بزرگ و حجیم میکشه یا میسازه، مانند اینجا که این اسب رو میبینیم که اسبی بسیار بزرگ و گرد قلمبه هست که این کاملا اغراق آمیز هستش. بوترو بر این باور بوده که هنر باید در اختیار مردم عادی قرار بگیره و همچنین در خیابون جای گذاشتن کارهای هنری هست و کارهای هنری جاشون توی موزه ها نیست. به همین دلیل اومده 23 مجسمه رو به شهر مدین، شهر محل تولد خودش، اهدا کرده و اینجا قرار گرفتن، جایی که یکی از مکانهای محبوب گردشگران هست و تقریبا هر گردشگری که به شهر مدین میاد حتما سری به میدان بوترو میزنه. اینجا علاوه بر گردشگران میشه مردمان بومی رو هم دید که در اینجا نشستن، دارن نگاه میکنن یا قدم میزنن یا میرن به سمت بازار یا برمیگردن و کلا مکان پرهیاهویی هست. البته این مکان در مرکز شهر قرار گرفته و همه جور آدم هم در اینجا پیدا میشه. از این میدان به عنوان یکی از گرانترین و با ارزشمندترین میدانهای دنیا یاد میبرن، به این دلیل که در اینجا 23 مجسمه برنزی قرار گرفته و بر این اساس میگن که کارهای بوترو در حراجهای مختلف حدود 2 میلیون یا بیش از 2 میلیون دلار فروخته شده. بنابراین 23 تا مجسمه رو که اگر همون 2 تا 2.5 تا 3 میلیون دلار حساب بکنیم، ببینید واقعا چقدر ارزش این مکان هستش. البته کارهای بوترو فقط در مدین نیست، در کلمبیا نیست، بلکه در کشورهای مختلفی قرار گرفته مانند ایتالیا، آمریکا و خیلی از کشورهای آسیایی.
پر هست اینجا از گردشگر و دستفروشانی که به قول معروف سوغاتی میفروشن و عینک و بعد این آهنرباهایی که معمولا استفاده میشه برای در یخچال و کلا همه چی اینجا، مثل این رفیقمون که اینجا داره دستفروشی میکنه. با هم دیگه دور میزنیم در این میدان بسیار شلوغ و پرهیاهو و کمی هم نگاه میکنیم به آثار فرناندو بوترو. چیزی که خیلی به چشم میاد و اینو اگه بخوام مقایسه بکنم با دفعه اولی که به کلمبیا اومدم، البته دفعه اول برمیگرده حدود 17-18 سال پیش، وجود مامورهای پلیس هست. اون موقع بود ولی الان بسیار زیاد هست، مامورهای پلیس زیادی هستن و این باعث میشه که اینجا یک امنیتی برقرار بشه. در حقیقت شهری که زمانی جزو یکی از خطرناکترین شهرهای دنیا بوده، امروز تبدیل شده به یک شهر نسبتاً امن. Hola, buen día. ¿Cómo estás? Mango, por favor. کلمبیا سرزمین میوه است. پر از میوه‌های گوناگون که اصلا یک سریاش من نمیدونم چی هست. ولی چیزی که تو خیابون کلی از این میوه فروشا رو میشه دید، مثل این خانم خندرو که میوه‌های مختلف داره و ادویه‌های مختلف هم میریزه، مثل تاخین که یک ترکیبی از ادویه‌های مختلف، فلفل سیاه ریخت، نمک ریخت، تاخین ریخت و آب لیمو ریخت و خلاصه یک میان وعده خیلی باحالیه که میشه خورد. منم خوراکم این میوه‌های خوشمزه است و سعی میکنم که در طول روز چند تا اینا رو امتحان بکنم. مانگو یکم سفته، یعنی با اون مانگویی که یکم رسیده باشه فرق داره، یکم سفته و همینجوری هم میخورنش. کمی ترش مزه و بسیار خوشمزه هستش. طبق معمولم میگم که کاش خوب بود مزه و بو رو هم میشد به شما منتقل بکنم و امیدوارم که در آینده چنین تکنولوژی بیاد. بفرمایید مانگو با ادویه‌های مختلف. کلمبیا یکی از متنوع‌ترین کشورهای آمریکای جنوبی از نظر قومیتی و فرهنگی است. جمعیت این کشور ترکیبی از 3 ریشه اصلیه: بومیان آمریکا، اروپایی‌ها و آفریقایی‌ها. قرنها پیش استعمار اسپانیا، مهاجرت‌ها و جابجایی‌های انسانی باعث شدند که قومیت‌های مختلفی در این سرزمین در کنار هم زندگی کنند. بیشتر جمعیت کلمبیا رو مستیزوس‌ها تشکیل میدن، افرادی که تبارشون ترکیبی از اروپایی و بومیه. اونها حدود 50 تا 60% جمعیت کشور رو شامل میشن. اروپایی تبارها که بیشترشون ریشه اسپانیایی دارن حدود 20 تا 30% جمعیت رو تشکیل میدن و اغلب در شهرهای بزرگی مثل بوگوتا و مدین زندگی میکنن. حدود 10% جمعیت کلمبیا از آفریقایی تبارها هستند که بیشتر در مناطق ساحلی زندگی میکنن، مانند کارتاخنا. همچنین حدود 4 تا 5% جمعیت کشور رو بومیان تشکیل میدن که در مناطق کوهستانی و جنگلی زندگی میکنن. در کنار این گروه‌های اصلی، قومیت‌های کوچکتری هم مثل عرب تبارها و آسیایی‌ها هم در نقاط مختلف کشور حضور دارند. این تنوع قومیتی کلمبیا رو به کشوری با فرهنگ غنی و رنگارنگ تبدیل کرده. اینجا میشه گفت داغونترین محله است. یکی از داغونترین محله‌های مدین هست. یا دارن تزریق میکنن یا دارن با پیپ میزنن، احتمالاً کوکائینه و پلیس هم رد میشه، هیچ خبری هم نیست و همه دور هم نشستن. خیلی هم از اون میدون بوترو دور نیست، همون حوالی بازار و اینا هستش. زن و مرد و پیر و جوون. اینم که خیمه درست کرده، اینم که پیپو گرفته، خاکستر رو داره جدا میکنه که بعد بتونه کوکائین رو احتمالاً بجوشه و بزنه تو رگ. اینم که رفته تو جعبه. اوکی، está bien. همه نشستن دارن میزنن. ظاهراً یه منطقه آزادیه، به خاطر اینکه پلیس هم داره وقتشون رد میشه و کاری نداره. احتمالاً گفتن آقا برین توی محله بزنین، کاری به کارتون نداریم ولی همینجا باشین فقط.
کلا داغونای هر کشور سبک خودشونو دارن. اینجا طبیعتاً چون ماده مخدر اصلی کوکائین هست، برای همین خیلی از اینا کوکائین بازن و معتاد این مواد و هم کلی کارگران جنسی اینجا هستن که معمولاً اینا برای مصارف داخلی هستن، یعنی برای مردمان بومی هستن و خب یه عده کارگران جنسی هم هستن که برای توریستان که یک منطقه دیگه‌ای هست که به این در و داغونی نیست. فعلا در بازار داریم قدم میزنیم در مرکز شهر با یک ترکیب عجیب غریب و متنوع. همه چیز اینجا پیدا میشه، واقعا همه چیز پیدا میشه، هر چی دلتون بخواد، از کارگران جنسی مصرف داخلی گرفته تا کوکائین و تزریق و میوه و کفش و معماری قرن اوایل قرن 20. به راهمون ادامه میدیم. یکی از معروفترین محله ها و یا بهتر بگم منطقه ها در شهر مدئین منطقه‌ای است به نام کومونا ترسه، یعنی منطقه 13 که یکی از مکانهای محبوب گردشگران هست و تقریبا هر گردشگری که به این شهر میاد حتما یک سری به این محله پر جنب و جوش و شلوغ و رنگی میزنه. البته این منطقه زمانی در دهه‌های 80 و 90 میلادی یکی از خطرناکترین مناطق این شهر، کلمبیا و حتی دنیا بوده و اینجا به طور مرتب درگیری رخ میداده بین گروه‌های مواد مخدر و پلیس و نیروهای امنیتی. البته امروزه این محله و این منطقه تبدیل شده به یکی از مکان‌های گردشگری و پر هست از مغازه‌های صنایع دستی و بار و رستوران و با دیوارهای نقاشی شده. با هم دیگه یک دور میزنیم در این منطقه بسیار بسیار شلوغ و رنگی. کومونا ترسه یا منطقه 13 یکی از شناخته شده ترین محله های شهر مدئین در کلمبیا است. جایی که امروز به عنوان نمادی از تحول شهری و تلاش جمعی مردم برای ساختن آینده‌ای بهتر شناخته میشه. وقتی وارد این محله میشی، چیزی که بیش از هر چیز توجه رو جلب میکنه دیوارهای رنگارنگ و پوشیده از گرافیتی های هنریه. این نقاشی ها فقط برای زیباسازی نیستند، بلکه شکل خاصی از بیان و ارتباط هستند. مردم این منطقه به ویژه نسل جوان از هنر خیابانی به عنوان ابزاری برای نشان دادن هویت، تاریخ محله و پیام های اجتماعی استفاده کردند. در کنار گرافیتی ها، فضای عمومی محله هم زنده و هم پر انرژی هستند. در نقاط مختلف نوازنده هایی رو میبینی که در حال نواختن موسیقی هستند و با سازهاشون فضا رو پر از صدا و زندگی میکنن. صدای موسیقی در کوچه ها میپیچه و با رنگ های دیوارها ترکیب میشه. تصویری متفاوت از مدئینی که شاید خیلی ها هنوز فقط با گذشته‌اش میشناسنش. امروز کومونا ترسه یا منطقه 13 نه فقط برای مردم کلمبیا بلکه برای بازدید کنندگان خارجی هم به یک مقصد مهم فرهنگی و هنری تبدیل شده. جایی که هنر، رنگ و موسیقی کنار هم اومدن تا چهره تازه‌ای از این محله نشون بدن. یکی از تغییراتی که در این محله رخ داده از اون زمان تا به حال پله برقی هستش. در اینجا پله برقی گذاشتن که هم گردشگران و هم اهالی اینجا راحت بتونن برن به سمت بالا و خیلی نخوان پله نوردی بکنن. طبیعتاً در دهه 80 و 90 میلادی اینجا اصلاً به این وضعیت نبوده، ولی خب امروزه اینجا رو در حقیقت طوری طراحی کردن که هم گردشگران راحت باشن و هم اهالی اینجا.
اینجا محله‌ای هست که تقریبا میشه گفتش که افراد پابلو اسکوبار در اینجا زندگی میکردن و پابلو هم که رئیسشون بوده. به همین دلیل اینجا، نه تنها اینجا، حتی در سطح شهر و حتی در شهرهای دیگه هم میشه عکس، نقاشی، تندیس یا روی تیشرت زدن یا میپوشن یا مثل آهنربا برای رو در یخچال که عکس پابلو اسکوبار رو در حقیقت میفروشن. چند وقتیه که دولت کلمبیا مخصوصا شهرداری مدین اومده گفته که باید جمع کنن این عکس‌ها رو، به خاطر اینکه این نماد خشونت بوده، نماد ناامنی بوده. رئیس بزرگترین گروه و کارتل مواد مخدر در دنیا بوده و همین دلیلی نداره که خواسته باشن عکس اونو به عنوان سمبل استفاده بکنن. دفعه قبل که اومدن به شهر مدین عکس‌های پابلو اسکوبار خیلی بیشتر از این سری بود، ولی این دفعه کماکان میشه عکس‌ها رو دید، هرچند تک و توک، ولی خیلی کمتر شده. و موضوع دیگه هم که دارم بهش فکر میکنم این هستش که این به نوعی پیشرفت هست برای شهر مدین، شهری که زمانی یکی از ناامن‌ترین شهرهای دنیا بوده ولی امروزه تبدیل شده به چنین شهر مدرن و شکوفایی. محله‌ای که کسی جرئت نمی‌کرده بیاد اینجا، حتی خود کلمبیایی‌ها اگه غریبه بودن جرئت نمی‌کردن بیان اینجا، ولی امروزه تبدیل شده به یکی از محل‌های گردشگری و کاملا امن شده و این امنیت در این شهر، در این محله و همچنین در کشور کلمبیا خب طبیعتاً باعث رشد اقتصادی و رشد فرهنگی و از این داستان‌ها شده. از اون قسمت توریستی که رد میشی میای به سمت بالای این تپه، کوچه‌های تنگی هستش و دیگه اینجا خبری از کافه و رستوران و مغازه‌های صنایع دستی نیست و کلاً متفاوت هست اینجا. کاملا فضای متفاوتیه. خیلی هم الان شلوغ نیست چون سر صبح و ولی دوری میزنیم ببینیم چه خبره اینجا. می‌بینید اینجا کاملا منطقه مسکونی هستش. لباسا رو اینجا پهن کردن. Hola, buen día. ¿Cómo está? اینجا کاملا Aquí se puede ir. No, no. Ah, no. ¿A dónde? Ah, por allá. Sí, por ahí siga el camino. Sí. Allá, pues, coge y baja. Bueno. Por acá, puedes voltear y baja. ¿Y después puedo volver por allá o no? Sí. Ah, sí. Bueno, gracias. Hasta luego. میگه راه از این بره. حالا نمی‌بینیم چه خبره. پله های باریک و بلند. Hola. دیگه این منطقه گردشگری و توریستی به اینجا نرسیده، کاملا منطقه بومی هستش، به قول معروف لوکال. و زمانی اینجا کسی جرئت نمی‌کرده بیاد، اگر جزو این گروه که متعلق به اینجا بوده نبوده، هیچی جرئت نمی‌کرده بیاد اینجا، چون واقعا اصلا دست خودشون بوده، یه حکومت دیگه ای داشتن. ولی خب امروزه امن شده. البته خب به این معنی نیست که همه جا امن هست و 100% به این صورت هست، ولی خب به نسبت امن، مخصوصا اون قسمت‌های توریستیش کاملا امن هستش و میشه ماموران پلیس هم دید که همین رد میشن. همیشه دارم میرم بالا ببینم چه خبره دیگه اینجا. اینجا هم دارن تتو میزن. Hola, buen día. ¿Cómo estás? Buen día.
تتو خانگی. منطقه کمون 13 بیش از 160,000 نفر سکنه داره و 160,000 نفر هم زیاده واقعا. موزیک همیشه تو آمریکای لاتین نقش مهم و بسزایی داره و همه جا میشه صدای موزیک رو دید. Hola, buen día. Mira, ¿cómo está? Aquí cerrado, ¿no? Ay, no. Sí. Ah, aquí es su casa. Ah, bueno. Bueno, ¿puede ir más arriba o no? Vamos a ver, por allá sale el corazón. Y por ahí, por ahí, para abajo, para allá, para abajo, Sí. para los lados. Arriba no se puede. Ah, y si quieres subir por allá, Sí. pues sube las casetas o sube el corazón. O aquí abajo, baja también abajo. Ah, sí, voy arriba. Bueno, gracias. Bueno. Hasta luego. Chao. از اینجا میشه رفت بالاتر. اینجا دیگه بنبست بود، خونه این آقا بود. حدود 1670 متر بالای سطح دریا هست. ولی خب کلن از اون مرکز شهر خیلی بالاتر هستش. یکی از تپه های بلند مشرف بر مدین هست. کماکان میشه رفت جلوتر و بالاتر. Aquí es casa o restaurante? Aquí es casa, ¿no? Ah, pues sí. Ah, para hacer morcilla. Ah, qué bien. ¿Conoce la morcilla? ¿La conoce? Sí, bueno, gracias. Esto. A la Hola, orden hasta por aquí, luego. mi hermano. Dale. فکر کردم مغازه است یا رستوران. دارن غذا درست میکنن ولی خونه بود. از اینجا قسمتی از مدین کاملا مشخص هستش. میشه قسمتی از دیوارهای نقاشی شده هم دید و تپه‌های دیگه‌ای که مشرف بر مدین هستن و فکر کنم یه ذره دیگه هنوز راه دارم به سمت بالا. پله ها تمومی نداره لامصب، خیلی زیاده. Hola, buen día. Hola, buenos días. Mucha escalera. Sí, eso que sí. ¿Tú? Pero con amor. Sí. Chao. Bueno, hola. Hola, buen día. Hola, buen día. این رفیقمونم فکر کنم یکم زود شروع کرده به آبجو خوری. هنوز هست. Ya estás partido por la mitad. این پله های بسیار زیاد. این آقای سالمند Partido, partido del todo estoy. داشت یک کیسه پیاز میبرد بالا، کیسه بسیار سنگین. سطح هم داره بهم نشون داد. یالا گفتم یه حالی بهش بدم ببرمش بالا. بنده خدا سنی هم داره، هم سنش بالاست، هم سطحش رو عمل کرده. دمش کرد. همین پله ها نگرش داشته که هر روز داره قد میره بالا و پایین. تازه خرید اینجوری هم میکنه. یه بار بله بامو ریا نباشه اینا، چون این اتفاقی افتاد برای همین اینو فیلم گرفتم دارم نشون میدم. بالاخره اینم یکی از اتفاقات روزانه است. Que me siento aquí en un momento Muy bien. a descansar. Yo por aquí me voy. Dale. Descargueme eso. No, vamos. Está bien. Vamos. Sí, claro, sí. Aquí voy yo. ¡Hija! ¡Abrime! Está bien. Hola, buen día.
Ay, claro, esto está bien, Dios le pague. Bueno, gracias, hasta luego. ¿Todo bien? Bueno, hasta luego, chao. اومدیم یه جای دیگه حالا ببینم مسیر کجاست، کجا میشه رفت. اون دیگه دیگه از اینجا بالاتر دیگه نمیشه رفت. رسیدم به ارتفاع 1700. اینجا دیگه بالاترین نقطه این محله بود. اینجا دیگه کم کم میشه رفت پایین فکر میکنم، ولی از این بالاتر دیگه امکان پذیر نیست. وقتی اینجا قدم میزنم، من چون علاقه‌مند به تاریخ هستم، تو برنامه‌ام دیدین، با خودم تصور میکنم که اینجا واقعا چه اتفاقایی افتاده. در 30-40 سال گذشته، 50 سال گذشته چی بوده اینجا، چی کار میکردن. Hola, ¿qué tal? ¿Tiene huevo cocido? Huevo cocido. No, ¿qué tiene para comer? ¿Qué quiere? Huevo cocido. وانا از این خانوم پرسیدم تخم مرغ آبپز داره بخورم یا یه چوریزوی چیزی میگه که این مغازه از اون مغازه رو ول کرده داره با هم میاد تا این مغازه دیگه رو بهم نشون بده کجاست. Papas, empanadas de arroz con carne, papa con carne, arepa de huevo, pasteles, Muy bien. panzerotti, carimañola, bonaditas, tengo gaseosa. qué bien. Gracias. امپانادا در کلمبیا در حقیقت این خمیرش رو از ذرت درست میکنن. حالا در روزها و هفته‌های آینده احتمالاً خیلی بیشتر امپانادا میکنن، در موردش صحبت میکنن و یه حالت پیلاشکی مانند هست که با خمیر ذرته و داخلش معمولاً مرغ میذارن یا سبزیجات یا گوشت یا یکم هم برنج قاطیش میکنن، بستگی داره. و غذای رایج کلمبیا هست که تقریباً همه جا هم میشه پیدا کرد. عالی. Muchas gracias. A la orden, Dios me lo bendiga. Yo Hasta luego. mucho gusto. Sale. Muchas gracias. Con gusto. Hasta luego. Chao, chao, chao. به چقدر خوشمزه بود این پاستل و امپانادا. یکم از این محله توریستی که آدم بیاد بیرون، معمولا همه جای دنیا اینجوری هستش. میرسی به یه جایی که خود بومیا زندگی میکنن، هم به نظر من کیفیت غذا و نوشیدنی بهتره و همین که ارزونتره و همین که آدم هم خوشروترن. در جنوب شهر مدین در منطقه ایتاگوی یک قبرستانی هست به نام خاردین مونتساکرو که قبر پابلو اسکوبار در اینجا قرار داره، در یک آرامگاه خانوادگی که همیشه هم گل بر سر مزارش هست و همچنین یک شمع و محلی هستش که خیلی از گردشگران به اینجا میان برای فیلم و عکس گرفتن و همچنین کسانی که ارادت خاصی نسبت به پابلو اسکوبار دارن. بر روی سنگ قبر پابلو اسکوبار نوشته شده تو فاتح رویاهای غیر ممکن بودی، فراتر از افسانه‌ای که امروز نماد آنی، اندکن کسانی که جوهره واقعی زندگیت رو میشناسن. پابلو امیلیو اسکوبار یکی از شناخته شده ترین چهره های دنیای مواد مخدر
در قرن 20 بود. او در سال 1949 در نزدیکی مدین به دنیا آمد و در دهه‌های 1970 و 1980 به قدرت رسید. اسکوبار مؤسس و رهبر کارتل مدین بود، یکی از بزرگترین و خشونتبارترین سازمان‌های قاچاق کوکائین در تاریخ. در اوج قدرتش گفته میشه که حدود 80% کوکائین وارد شده به آمریکا توسط کارتل او تأمین میشد. او به واسطه ثروت عظیمی که از این راه به دست آورد لقب پادشاه کوکائین رو گرفت. پابلو اسکوبار میلیون‌ها دلار به ساخت مدارس، بیمارستان‌ها و خانه‌های ارزان قیمت در مناطق فقیر کلمبیا کمک کرد و در میان برخی از مردم محلی محبوب شد. اما در این حال مسئول مرگ هزاران نفر بود، از جمله پلیس‌ها، قاضی‌ها، خبرنگارها و حتی مردم بیگناه. پس از سالها درگیری با دولت کلمبیا و اداره مبارزه با مواد مخدر آمریکا، اسکوبار در سال 1993 در شهر مدین کشته شد. در قسمتی از شهر مدین دهکده بسیار کوچیکی قرار داره به نام پوئبلیتو پایسا. البته این دهکده زمانی دهکده کوچیکی بوده ولی الان امروزه اون رو بازسازی کردن و یکی از محل‌های گردشگری در شهر مدین شده و گردشگران میتونن به اینجا بیان و با معماری استعماری آشنا بشن و همچنین حال و هوای زندگی قرن 18 و 19 میلادی بیاد دستشون. چندین بنا در اینجا وجود داره، در یک مکانی مستطیل شکل با یک کلیسای سفید و بناهای دیگه در اطراف اون و همچنین یک خونه‌ای که داخل اون رو تا حدودی بازسازی کردن و حال و هوای اون روز رو به تصویر کشیدن و درستش کردن. تختی در اونجا گذاشتن و آشپزخونه‌ای درست کردن، اتاق نشیمن، اتاق ناهارخوری و با حیاط بسیار کوچک مربعی شکلی که در داخل این خونه قرار داره. در این سفر من خیلی به معماری استعماری اشاره میکنم و بد نیست که یک توضیحی در مورد این معماری استعماری بدم، هرچند که در ویدیوهای آینده مخصوصا وقتی به شهرهای دیگه‌ای رسیدم که معماری استعماری غنی دارن اونجا بیشتر و کاملتر توضیح میدم، ولی در اینجا میگم که معماری استعماری در حقیقت سبکی از معماری بوده که از طریق اروپایی‌ها به اینجا منتقل شده و ترکیبی هست از معماری اروپایی همراه با معماری بومی و استفاده مصالح خاص مانند سنگ و سفال. از مشخصه های معماری استعماری میشه به طاق‌های گرد، بناهای سنگی و سقف‌های سفالی و چوبی اشاره کرد. در غرب مدین یک تپه یا کوهی قرار داره که اسمش هست ترس کروسس، یعنی 3 تا صلیب و احتمالاً اون بالا هم 3 تا صلیب هست و جایی هستش که اهالی مدین میان اینجا مخصوصاً آخر هفته ها برای یک کوهنوردی سبک و یک پیاده روی که خیلی هم شلوغ میشه، مثل امروز که پر هست از کسانی که به اینجا آمدن، پیر و جوون و زن و مرد و همه جوره اینجا آدم هست و مسیری هستش که کمی هم گلی هست به خاطر بارندگی که شب گذشته اومده. خلاصه بعد رفتم بالا. بعد از طی کردن حدود نصف مسیر به یک جایی رسیدم که یکم فضا داره اینجا و دستفروشان زیادی رو میشه اینجا دید که دارن میوه و قهوه و نوشیدنی میفروشن و معمولا اینجا کسانی که اومدن یه استراحتی میکنن، یه آبی مینوشن، یه غذایی میخورن و میوه آب میوه و بعد به راهشون ادامه میدن. خوشبختانه هوا هم خوب هست. البته مدین همیشه هواش خوب هست و معروف هست به شهر بهاری که هواش تقریبا همیشه بهاری هستش. بالاخره رسیدم به بالای این تپه با 3 تا صلیب نه چندان بزرگ. من توقع داشتم که مسیح باشه، 3 تا صلیب بزرگ مثل خیلی از شهرهای دیگه آمریکای لاتین، ولی خب هرچه هست این بالا باید یه فضایی هست که یه عده میان برای ورزش کردن، یه استراحتی میکنن، یه گپی میزنن، یه اشغالی میکنن و بعد دوباره برمیگردن میرن به سمت پایین. یکم اینجا میمونن، یه نفسی تازه میکنن و بعد دوباره برمیگردن میرن به سمت پایین. اینورم دارن ورزش میکنن. Traemos el calor a
los que andan con frío, ey. Estamos bendecidos, yo ando bien fresh, no pueden conmigo like baby. Ando bien fly sin avión, dame la vuelta al globe, dale y usa la bomb, baby. Ando bien fly sin avión. به طور کلی باسن در کلمبیا خیلی مهم هستش. در کلمبیا به ویژه در شهرهای مانند مدین جراحی زیبایی باسن که اغلب به عنوان لیفت باسن برزیلی یا BBL شناخته میشه، یکی از محبوب ترین و پرطرفدارترین روش‌های زیبایی است. این روند نه تنها به دلیل تمایل به زیباشناسی خاص بلکه به عنوان بخشی از فرهنگ و هویت ملی شناخته میشه. بر اساس گزارش‌های بین‌المللی کلمبیا یکی از 4 کشور برتر در انجام جراحی‌های زیبایی باسن هست. در یک مطالعه مشخص شد که 54% از بیمارانی که لیپوساکشن انجام دادند، چربی استخراج شده رو برای افزایش حجم باسن استفاده کردند. این آمار نشان دهنده محبوبیت بالای این نوع جراحی در بین زنان کلمبیایی است. البته این به این معنا نیست که تمام باسن‌هایی که در کلمبیا می‌بینیم حاصل عمل جراحی هستند. واقعیت اینه که بسیاری از زنان کلمبیایی به طور ژنتیکی ساختار بدنی متفاوتی دارند و فرم باسنشون طبیعی و ارثیه. علاوه بر اون ورزش کردن توی فرهنگ خیلیاشون جا افتاده و خیلی از خانم‌ها با تمرینات مداوم و هدفمند باسنی خوش‌فرم و برجسته پیدا میکنن. در فرهنگ کلمبیا باسن برجسته و خوش‌فرم به عنوان نمادی از زیبایی و جذابیت زنانه تلقی میشه. این ایدئال زیبایی در موسیقی، رقص و هنرهای بصری کشور نیز منعکس شده. برای مثال در سبک‌های موسیقی مانند سالسا و کومبیا حرکات رقص بر تاکید بر باسن و حرکات اون تمرکز دارند. در دهه‌های 1980 و 1990 با افزایش قدرت کارتل‌های مواد مخدر در کلمبیا به ویژه در مدین ایدئال‌های زیبایی نیز تحت تاثیر قرار گرفتند. زنان مرتبط با این کارتل‌ها اغلب به دنبال ظاهرهایی بودند که باسن برجسته و کمر باریک رو شامل می‌شد. این تصویر از زیبایی زنانه به مرور زمان در فرهنگ عمومی نفوذ کرد و به یک استاندارد زیبایی تبدیل شد. جراحی زیبایی باسن در کلمبیا تنها یک روند زیبایی نیست، بلکه بازتابی از تاریخ، فرهنگ و هویت ملی است. ترکیب ایدئال‌های زیبایی سنتی با تأثیرات مدرن این جراحی رو به یکی از نمادهای فرهنگی کلمبیا تبدیل کرده. متاسفانه فضای مجازی امروز تصویری غیر واقعی از زنان ارائه داده، تصویری که خیلی ها آگاهانه یا ناخودآگاه دنبالش میکنن. برای پر کردن خلاهای درونی یا رسیدن به یک استاندارد ساختگی سن خودشون رو تغییر میدن، سینه ها و باسن رو بزرگ میکنن، لب ها رو برجسته میکنن و همه به نوعی به یک الگوی واحد نزدیک میشن. من وقتی عکس های چند دهه پیش، مثلا دهه 70 میلادی رو نگاه میکنم، دلم واقعا برای چهره‌های واقعی متفاوت و خاص اون نسل تنگ میشه. مدتی رو در شهر مدین گذروندم و این شانس رو داشتم که در کنار یکی از دوستان خوبم نوید ورزش کنم. نوید نه تنها از دوستان نزدیک منه، بلکه یکی از باسوادترین و حرفه‌ای‌ترین ورزشکارهایی که تا کنون میشناسم. مدتیه که در مدین زندگی میکنه و کسب و کارش رو در این زمینه بست و گسترش داده. و منم خوش شانس بودم که در این مدت در کنارش باشم و باهاش تمرین کنم. نوید سابقه درخشانی در ورزش داره، هم از لحاظ عملی و هم از لحاظ تئوری. از باشگاه MMA در پوکت گرفته تا زمینه‌های آکادمی. یکی از زمینه‌های تخصصی نوید راه اندازی آکادمیه که به صورت خیلی تخصصی روی تمرینات فرمدهی و تقویت عضلات باسن خانم‌ها تمرکز داره. تمرین‌های هدفمند، علمی و دقیق که بر پایه دانش ورزشی طراحی شده و نتایج خیلی خوبی هم داشته. آکادمی به نام بوتی سنتر. من نوید هستم، مؤسس یا بنیانگذار شرکت یا آکادمی بوتی سنتر در کالیفرنیا هستم و در حال حاضر برای بخش برندینگ، مارکتینگ و توسعه بیزینس، بخش مختلفی که مربوط به حالا بازاریابی میشه در مدین مشغول فعالیت هستم و شاگردای مختلفی دارم، کسایی که مدلای معروفی هستن یا افرادی که مشکلای هیپ دارن یا در این حال کسایی که میخوان پا عرصه مدلینگ و زیبایی بذارن. سال 2022 من به عنوان هد کوچ بزرگترین فایت کمپ کره زمین و بزرگترین در اصل فایت کمپ مویتای به نام تایگر مویتای توی پوکت تایلند هم به عنوان پروگرام دایرکتور بودم، هم به عنوان هد کوچ در بخش اسنسی استرنت اند کاندیشنینگ و سابقه تحصیلیم هم اینجوریه که فرصت اینو داشتم که هم توی
توی مدرسه پزشکی هاروارد مدیکال اسکول و همچنین استنفورد مدیکال اسکول داشته باشم و در حال حاضر دانشجوی رشته پزشکی لایف استایل هستم یا میشه گفت لایف استایل مدیسین. کلاینت‌ها اهداف مختلفی دارن که البته با توجه به ژنتیکشون، تغذیه‌شون و هدفشون خب مطمئناً تمرینشون میتونه متفاوت باشه. تمرین، تغذیه، ژنتیک که البته ژنتیک در رأس همشون هست، حرف شماره 1 میزنه. She has a good genetics but in the same time she's working very hard. It's not that because she has a good genes. من میگم که به خاطر که فقط ژن خوبی داره کافی نیست. She's working hard. I know she's in a proper diet. دایتش رو خیلی خوب رعایت میکنه و خب طبیعتاً consistency. حالتی نیست که مثلا فقط 2 هفته 3 هفته یا 1 ماه بیاد یا کار انجام بده. Súper importante para los colombianos, creo que es parte de la cultura hacer ejercicio, no solo en el gimnasio, de hecho en la ciudad tenemos espacios como las ciclovías, donde podemos ir a trotar, también los cerros, donde podemos hacer senderismo, ver la ciudad, entonces creo que es algo cultural apostarle al deporte, es algo muy importante para nosotros. Franco